سلام رفقا، امیدوارم این روزها حالتون بهتر باشه. حقیقتش من خودم رو عددی نمیبینم که بخوام بیانیه صادر کنم و حرف خاصی بزنم. منم یکی مثل شما و ساختن این ویدیو هنوزم یه ذره واسم عجیبه، ولی راستش ویدیو چند تا از بچه‌ها رو دیدم و منم انگیزه گرفتم که یک گپی باهاتون بزنم. اول میخوام به همه هموطنان مستقیما تسلیت بگم، به همه خانواده هایی که داغدارن و عزیزشون رو از دست دادن. حتی شاید خیلی از مخاطبای قدیمی منم دیگه بینمون نباشن. انقدر تعداد کشته ها زیاد بوده که هر کسی به صورت مستقیم یا غیر مستقیم یکی رو میشناسه که این روزا جونش رو از دست داده باشه. خب همونطور که میدونین من تو ایرانم و دلم نمیخواد فردا بیان دم خونم منو بردارن ببرم، واسه همین یه سری حرفا رو نمیتونم بزنم و به خصوص این که تا حالا پیامک زیاد گرفتم. میدونی این کار من همیشه شاد کردن شما بوده و دلم نمیخواد الان با حرفام به ناامیدی بیشتر دامن بزنم، ولی خب دلم خیلی پره. شاید الان وقت همین حرفاست. جامعه‌مون رو چنان در زوال و ناامیدی غرق کردن که همه آرزوهامون کشته شده. مثلا من و همسرم آرزو داشتیم در نهایت بچه دار بشیم که دیگه تو این مملکت با این اقتصاد غیر ممکنه. بعد گفتیم خونه دار بشیم، دیدیم نمیشه. بعد آرزو داشتیم یه ماشین بهتر بخریم، دیدیم نمیشه. آرزو داشتیم 4 تا سفر درست بریم، دیدیم نمیشه. الان فقط آرزومون اینه که زنده بمونیم. حالا هر کی میتونه به نوبه خودش سروایو کنه و برای همه هم بالاخره پیش میاد. آب به طبقات بالاتر کشتی همیشه میرسه. اوضاع طوریه که همش دلمون میخواد حداقل وضعمون مثل سال قبل میبود. تن و تفریح جوونان یه گیم نتی، رستورانی، کافه‌ای بود که دیگه همون هم نمیشه رفت. آخه با پای حقوق 15 تومن چه غلطی میشه کرد تو این مملکت؟ طرف از صبح تا شب میره سر کار، دیگه درجا هم نمیزنه، داره پس رفت میکنه. به خصوص واسه خانوما که طرف مثلا با 9 تومن حقوق استخدام میکنه، 3 ماه اول آزمایشی حقوقم نمیده، تهش میبینی به دختره قصد و نیت کثیف داره. من خودم دیدم به خدا خیلی از همسنای من فقط واسه این میرن سر کار که بگن ما شاغلیم و خجالت نکشن، وگرنه هیچ چی توی تلاش کردن نیست. تلاش هم میکنن ولی ریده شده تو مملکت. طرف قدیم برده نگه میداشت، ازش کل روزو کار میکشید، بهش خوراکی و جاخواب میداد. الان هم همون شده دیگه. کل روز مردم کار میکنن با حقوقی که میگیرن، حتی همون هم نمیتونن تامین کنن. تو درس بخونی یا نخونی بازم بگاه رفتی تو این مملکت. یادم 5-6 سال پیش توی سفره 7 سین دانشکدهمون یه دفتر گذاشته بودن که دانشجوها بیان یه خط آرزوشون رو بنویسن. به خدا 90% آرزوی دانشجوها این بود که مهاجرت کنن. الان دیگه همونم نمیتونی حتی آرزو کنی. حالا این حرفا رو که دیگه هممون بلدیم. رفتیم اعتراضمون رو کردیم، زدن اونا رو کشتن. باقیش هم که دیگه خودتون میدونید. این وضع اینترنت هم که دیگه بالاخره روی هممون به یه شکلی تاثیر گذاشته، حالا یا مالی یا روانی. به خصوص همکارای من و اون میلیون ها نفر دیگه‌ای که دارن به هر شکلی از اینترنت پول در میارن. واقعا با این وضعیت اینترنت دارن مردم رو بیچاره میکنن، دارن میلیون ها نفر رو به گا میدن. از بین کانتنت کریتورها و آنلاین شاپ‌ها بالاخره هر کی به نوبه خودش تا جایی که تونسته به احترام این شرایط فعالیت نکرده. ولی خب اگر کسی این روزا فعالیتش رو شروع کرد، بهش سخت نگیرین رفقا. ما از شرایط زندگی مردم خبر نداریم. من خودم هم دارم کم کم به کار برمیگردم، چون دیگه واقعا کششش رو ندارم، دارم دیوونه میشم. باید کاری انجام بدم و اون افسردگی داره خورده برمیگرده. ولی خب تو اینستا فعالیتی ندارم، چون اونجا نیازه که محتوای مهمتری دیده بشه. فقط تو یوتیوب کار میکنم. اما خیلی از چهره ها و همکارا رو هم این روزا دیدیم که چیا گفتن و چیا نگفتن و بیشرفیشون رو نشون دادن و جالبه که اینا دارن بیشتر و بیشتر اون روی خودشون رو نشون میدن و مردم خیلی دارن زود پی میبرن و خیلی حال میکنن واقعا با این قضیه. حالا خیلی پرحرفی نکنم، نمیدونم قراره چی بشه، ولی من هنوز امیدوارم به یه روز بهتر. مراقب خودتون باشین رفقا. خدا نگهدار.